اما تولد علی رضی الله عنه روز جمعه 10 سال قبل از بعثت. یعنی چی؟ یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم چند سالش بود؟ 30 سال. روز جمعه 10 سال قبل از بعثت، 23 سال بعد از 23 سال یعنی 10 سال و 13 سال تا هجرت، 23 سال در ابتدای چه؟ 13 سال بعد از بعثت، 10 سال هم قبلش، 23 سال تا اول هجرت پیامبر صلی الله علیه و سلم 23 سال. پس قبل از بعثت 10 سال، قبل از هجرت 23 سال. روز جمعه مادرش فاطمه فرزندش رو حیدر نامگذاری کرد. و در غزوه خیبر خود حضرت علی رضی الله عنه همین جوری که مشغول جهاد بود این جمله رو گفت: انا الذی سمتنی امی حیدرا. حیدر یعنی شیر، یکی از نامهای شیر به عربی حیدر بهش میگن. میگه من کسیم که مادرم مرا حیدر نامگذاری کرده. اما ابو طالب نام حیدر را تغییر داد و فرزندش را علی نامگذاری کرد. پس حیدر نامی است که یا وصفی است که مادرش براش انتخاب کرد به معنای شیر، و واقعا هم شیر بود، اسم بر مسما بود. ابو طالب عیالوار شد. یک ممر تجارت داشت که کفاف زندگیش نمی کرد با اون همه عیالواری که عیالمندی که داشت. رسول الله صلی الله علیه وسلم دید که ابو طالب هم عیالمنده و هم ممری که داره کفاف زندگی نمیکنه. آمد پیشنهاد داد به عموش که علی را به من بده. علی 6 سالشه الان. رسول الله صلی الله علیه و سلم علی را از پدر گرفت به 2 علت: که هم خدمات و زحمات و عنایاتی که پدر و مادر علی به رسول الله صلی الله علیه و سلم کردن در دوران کودکی و نوجوانی جبران بکنه، و هم بار اقتصادی رو از دوش ابو طالب کم بکنه. در سن 6 سالگی علی وارد خانواده و خاندان نبوت شد، وارد خانه نبوت شد، بیت النبوت، در سن 6 سالگی. از عنایات ویژه هم از رسول الله صلی الله علیه و سلم و هم از ام المؤمنین خدیجه. خدا وقتی نظر لطفی به کسی بکنه اینطوری میشه. 6 سالشه وارد بیت النبوه شده، همینجور تربیت شد، دید، شنید، عقلش پرورش، روحش بزرگ شد، دلش بزرگ شد، سجایا و اخلاقش شکل گرفت تو همین 4 سال تا رسید به سن 10 سالگی. در سن 10 سالگی هنوز علی مسلمان نشده، چون سنی نداره. 6 سالگی وارد شده، 4 سال گذشته، خیلی از مسائل رو گرفته. بالاخره تو زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم و ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها که ام الاشراف هست وارد شده و از همه خصوصیت هاشون و احساسات زیباشون و عاطفه های زیباشون و رجاحت عقلشون و کمالاتشون
داره برخوردار میشه، سر سفره باشونه، مثل یک فرزند. اسلام علی در سن 10 سالگی یک روز ناخودآگاه دید که رسول الله صلی الله علیه وسلم با ام المؤمنین خدیجه به نماز ایستادند و آیاتی از وحی را تلاوت میکنند. این کودک 10 ساله برای اولین بار بود که نماز رو میدید. نماز بر حنیفیت، احکام در مدینه نازل شده، ولی پیامبر صلی الله علیه وسلم بر ملت حنیفی ابراهیم عبادت میکرد. مات و مبهوت شد. این حرکات موزون با این کلمات مبارک و مقدس، با اون همه صداقت و اخلاصی که در رسول الله صلی الله علیه وسلم و ام المؤمنین میدید، مات و مبهوت، سر تا پا گوش. بعد از اینکه سلام دادن رسول الله صلی الله علیه وسلم و ام المؤمنین متوجه علی شدن که مات و مبهوت خیره شده. گفت علی پسرم بیا اینجا. احترامی که به رسول الله قائل بود و تأثری که نسبت به کلام خدا براش ایجاد شده بود، رسول الله صلی الله علیه وسلم از فرصت استفاده کرد. گفت علی خدا منو به پیامبری مبعوث کرده، تو رو دعوت میکنم که بر دین اسلام وارد بشید و شهاده به اسلام بدید. کودک 10 ساله. رسول الله صلی الله علیه وسلم میفهمید که اون بزرگتر از 10 ساله، سن سال کاری نداره و تو این 4 سال اونقدر پختگی و بزرگی عایدش شده و کمالات که آمادگی و ظرفیت این پیشنهاد رو داره. خیلی احترام قائل بود و خیلی متأثر شده بود، اما به پدرش هم احترام قائل بود. وقتی رسول الله صلی الله علیه وسلم بهش پیشنهاد اسلام داد، گفت سمعا و طاعه، اما تو نمیخوای که من، کلامش این بود، تو نمیخوای که من تحمیلی اسلام بیاورم. من به پدرم احترام قائلم، بدون مشورت پدرم کاری انجام ندادم، با احترام به تو ای رسول خدا. و ام المؤمنین گفت اشکال نداره، برو با بابا مشورت بکن بر بگرد. از خانه که خارج شد بره مشورت بکنه، خب زمان میبره، نیم ساعت 1 ساعت بره خانه بر بگرده. رفت سریع برگشت، مثل این که تا پشت در رفت 5 دقیقه برگشت. گفت پسرم علی مشورت کردی با بابا؟ گفت نه. گفت زود برگشتی؟ گفت آمدم که بگم اشهد ان لا اله الا الله و انک رسول الله. گفت چرا با بابا مشورت نکردی؟ گفت وقتی بیرون رفتم تو ذهنم آمد، یه لحظه فکر کردم به این پیشنهادی که شما به من دادید. روزی که خدا میخواست منو بیافرینه آیا با بابام مشورت کرد؟ خوب دقت بکنید چه حرف بزرگی این بچه 10 ساله داره میزنه. یه لحظه رفتم بیرون، فکر کردم روزی که الله جل جلاله میخواست منو بیافرینه، من علی رو بیافرینه، با بابام مشورت کرد که من میخوام اینو درست کنم، که من برای پرستش چنین خدایی برم با بابام مشورت بکنم. برگشتم و آمدم که بگم اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. حالا چند نفر مسلمانن؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم، اولین زن مسلمان ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها، اولین کودک مسلمان 10 ساله حضرت علی، اولین مرد بزرگ حضرت ابوبکر، اولین برده حضرت بلال. اینها اولینن ها. یه وقتی شاید بشنوی یکی بگه اولین ابوبکر بوده، نه، اولین مرد، اولین زن خدیجه بوده، اولین کودک علی بوده، اولین برده بلال بوده. این ترکیب رو داشته باشید.
رسول الله صلی الله علیه و سلم با اون عظمتش یک سیاه پوست حبشی که حق انسانیت نداشت، مثل یک کالای خرید و فروش میشد، یک روزی یک چهارم اسلام بود، یک پنجم اسلام. رسول الله صلی الله علیه و سلم، ابو بکر رضی الله عنه، خدیجه رضی الله عنها، علی رضی الله عنه، بلال رضی الله عنه. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. علی وارد اسلام شد و این جمله رو فراموش نکنید، این جمله بزرگ، این کودک بزرگ. بعضی موقع ما بچه هایی رو میبینیم که حرکاتشون تو دوره طفولیت حرکات انسان های بزرگه، حرکات ابن سینا میگن خیلی حرکات عجیبی تو دوره کودکیش که مادرش یا پدرش بهش میگفته تو نابغه میشی. پس سه تا تأثیر و صداقت رسول الله و احترام برای رسول الله صلی الله علیه و سلم، دو تأثیر از کلام خدا که تلاوت میکردن و احترامی که به پدرش قائل بود که رفت، ولی چه اون دو تا تأثیر خیلی قوی تر بود، سریع اونو برگردون. مطلب پنجم، پس نام پدر علی، نام مادر علی، تولد علی، اسلام علی. من مختصر دارم میگم که تو حافظتون بمونه، دیگه نیاز نداشته باشید لب به مطالبو. از دیدگاه اهل سنت 5 فضائل علی. فضائل علی بی شماره. فضائل چنین شخصیت هایی فضیلت قرآن داشون جا گرفته، فضائل پیامبرم توشون جا گرفته. یک، بارزترین فضیلت علی، علی محک کفر و ایمان و نفاق بود. شخصیت علی محک و محل کفر و ایمان و نفاق بود. یعنی با علی محک می زدن. پیامبر صلی الله علیه وسلم در حدیثی که ام سلمه روایت میکنه در صحیح ترمذی، سنن ترمذی، پیامبر صلی الله علیه وسلم ام سلمه ام المؤمنین رضی الله عنها میفرمایند که شنیدم رسول الله صلی الله علیه وسلم درباره علی میفرمایند لا يحب علیا منافق ولا یبغضه مؤمن. هیچ منافقی علی رو دوست نمی‌دارد و هیچ مؤمنی بغض علی را ندارد. این حدیث صحیح ام سلمه روایت میکنه، ام المؤمنین، در سنن ترمذی، که میگه خودم شنیدم از رسول الله صلی الله علیه وسلم که رسول الله به علی گفت هیچ منافقی تو را نمیتواند دوست داشته باشد، چون علی اخلاق نفاق نداشته. زمانی منافق میتونه دوست علی باشه که او باش هم فکر باشه، با هر سازی که منافقین زدن اون برقصه. علی که نمیتونه مداهن باشه، هر طرفی که پرچم چرخید بچرخه، امعه باشه. امروزه در دنیا نگاه بکنید چقدر از رهبران دینی با ساز منافقین دارن میرقصن، چقدر از مرشدین، چقدر از کسانی که مقتدا هستند نه با چک سفید، با یه موتورسیکلت دین فروشی دارن میکنن. پس منافق هیچ موقع طمع نکرده که
تو دلش نیامده، تو ذهنش خطور نکرده که بتونه یک روز علی رو به صف خودش بکشونه. در نتیجه قطع امید کردن. اون انسان ها این همه برکاتشون عاید بشریت نشده اگر ضعف ایمانی داشتن که منافق در اونها طمع بکنه و ظالم در اونها طمع بکنه. هیچ ظالمی طمع نکرده علی در صفش باشه، ولی هر مظلومی طمع کرده که علی پشتش بیسته و هر مؤمنی طمع کرده که علی حامیش خودش و بچه هاش. وقتی که تازه مسلمان ها لشکرها آمدن از شام و مصر و از اطراف آمدن خانه خلیفه عثمان رضی الله عنه محاصره کردن که میخواستن حضرت عثمان رو به قتل برسانن، علی با خبر شد، حسن و حسین و فرستاد شمشیر به دست، برید در خانه خلیفه نگهبانی بدهید، مبادا موی از سر خلیفه کم بشه. حضرت عثمان اونها را برگردون، دعای خیر برای علی کرد، جگرگوشه هاشو فرستاد. با ارزشتر از حسن و حسین کسی هست؟ ذریه پیامبر از نسل فاطمه. ان ابنی هذا سید، رسول الله میگه این پسر من حسن سیده و صلح طلبه و بین دو گروه عظیم مسلمان ها صلح برقرار میکنه. این دوتا را فرستاد برید از خلیفه حمایت بکنید. کسی فرزندش رو تقدیم میکنه تا دوست نداشته باشدش. تشنه محبت همدیگر بودن. چرا ما اینطوری تفکیک کردیم؟ خودشون تفکیک نکردن، رسول خدا تفکیک نکرد، خدا هم تفکیک نکرده. به چه مجوزی داریم تفکیک میکنیم؟ به چه مجوزی داریم شخصیت ها رو مصادره میکنیم؟ با کدوم تقوایی؟ ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا. تو زندگی حضرت علی به نکته هایی میرسیم که خیلی بزرگه، که تو سخت‌ترین شرایط عدالت رو رها نکرد. درباره کسی که خنجر رو فرو کرده بود تو پیشونیش، کجاست اون عدالت؟ حالا جابر ابن عبدالله انصاری چی میگه درباره این فضیلت علی است؟ جابر ابن عبدالله انصاری چی میگه درباره فضل علی؟ درباره همین حدیث میگه ما كنا نعرف المنافقین فی المدینه الا ببغضهم علیا. جابر ابن عبدالله انصاری میگه در مدینه منافق در مکه نبوده، کافر بوده، مشرک بوده، مؤمن بوده. نفاق زاییده در مدینه هست، یهود و منافقین در مدینه چون دولت اسلام قدرت گرفت. اون موقع در مکه دولتی نبود، ضعیف بودن، دشمن کافر آشکارا ایستاده بود، مؤمنین ضعیف، اونا آشکار بودن، مشرکین هم قوی و آشکار. اما زمانی که دولت اسلام در مدینه شکل گرفت، دولت اسلام قوی شد، یهود کمرنگ شدن، یه تعدادی که خوششون نمی آمد از حضور رسول الله صلی الله علیه و و مهاجرین در مدینه و مؤمنین و روز به روز شوکتشون قوی می شد، دولت تشکیل دادن، ایمانشون و دشمنیشون رو مخفی کردن چون ضعیف بودن، نه نمیتونستن آشکار بکنن. پس مدینه در منافقین یا نفاق در مدینه زاییده شد. جابر ابن عبدالله انصاری میگه که ما تو مدینه چون منافقین پوشیده بودن، آشکار نبودن، میگه نمیشناختیمشون مگر وقتی که اظهار میکردن بغض علی را. در جا میدونستیم که این منافقه، چون پیامبر گفته منافق نمیتونه علی رو چه؟ دوست بداره. میگه میشناختیمشون با بغضشون علی. این یک فضیلت. فضیلت دوم،
این که علی در کودکی در خانه محمد یعنی بیت النبوه قرار گرفت و شخصیت علی اونجا شکل گرفت. خود علی نمیدونست که علی منشأ تسلسل ذریه رسول خدا صلی الله علیه وسلم از نسل فاطمه می شود. پس نسل رسول الله صلی الله علیه وسلم از فاطمه است که علی منشأ تسلسل این ذریه است. ذریه رسول الله صلی الله علیه وسلم از کمر پدر فرزندان نیست، از رحم مادرشونه. به این دلیل که پیامبر میگه ان ابنی هذا سید، حسن رو میگه این ابن منه، ذریه منه. پس بزرگترین فضیلت که سادات و سیدات حسنی و حسینی منشأ شکلگیریش دوباره برمیگرده به علی که در سن کودکی وارد بیت النبوه شد و این افتخار نصیبش شد. اما فضیلت سوم، موضوع بعدی ششم که شجاعت علی است برای فردا شب، فقط فضیلت سوم در سال ششم هجری که فتح خیبر بود، رسول الله صلی الله علیه و سلم شب اعلام کرد فردا صبح علم جهاد رو میدم به شخصی که خدا رو دوست دارد و رسولش و خدا و رسولش هم اونو دوست دارن. یعنی هم خودش محبوب خدا و رسول خداست و هم خودش محب خدا و رسول خداست. کل صحابه و لشکر و مجاهدین تا صبح نخوابیدن، اسمش هم اعلام نکرد. همه به این فکر بودن که این شخصی که از چنین فضیلتی برخورداره چه کسی میتونه باشه؟ کسی که هم خدا رو دوست بداره و هم رسول خدا رو به گواهی پیامبر صلی الله علیه و سلم و هم خدا و رسول خدا اونو دوست بدارن. و هر کسی تمنا میکرد که صبح خودش اون شخص باشه که این افتخار و فضیلت نصیبش باشه. صبح که شد همه رفتن، امید داشتن که رسول الله صلی الله علیه و سلم بگه شما لأعطین الرایة غدا رجلا یحب الله و رسوله و یحبه الله و رسوله. تا صبح خوابیدن با همین امید و زمزمه ای شد. صبح که همه رفتن نگاه کرد تو صف که علی نیست. گفت که علی کجاست؟ گفت چشم درد داشته نیامده. گفت صداش بزنید. صداش زدن، آیاتی از قرآن رو چشمش خوند، فوت کرد، چشمش خوب شد، شفا پیدا کرد، علم داد به علی. مأموریتش داد به خیبر. علی گفت ای رسول خدا صلی الله علیه وسلم، من برم به جنگ اونها که اونها مثل ما بشون، یعنی مسلمان بشون مثل ما؟ گفت برو، ولی سعی نکن در وهله اول شمشیر نشونشون بدی. اونها رو دعوت به اسلام بکن، به اونها نزدیک بشو. خوب دقت بکنید، به اونها خودتون رو به اونها نزدیک بکنید. خودتون رو به اونها نزدیک بکنید. حقوقی که بر اونها هست، حق بندگی درباره خدا، درباره اسلام، اینا بهشون بگید، گوشزد بکنید. بعد گفت ای علی،
لأن یهدی الله علی یدیک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم. ای علی اگر با مسالمت آمیزی، با صلح و صفا بتونی یک نفر رو توسط خودت و ارشادت و توفیق خدا هدایت بکنی، از شتر سرخ برای تو بهتره. برای عرب اون زمان شتر سرخ مثل ماشین آسکرین سیستم امروز برای نسل ما و برای زمان ماست. بعد از این که رسول الله صلی الله علیه و سلم پرچمو به علی داد، اون سر و صدا آرام گرفت و این فضیلت دوباره از آن علی شد. پس چند تا فضایل گفتیم. یکی حب و بغض علی نشانه ایمان و کفر و نفاقه، حدیثشو فهمیدید. یکی علی منشأ تسلسل ذریه پیامبر صلی الله علیه و سلم، یعنی سادات و سیدات حسنی و حسینی هستند. و سوم به گواهی رسول الله صلی الله علیه و سلم، علی خدا و رسول خدا را از صمیم قلب دوست دارد و خدا و رسول خدا هم علی را دوست می‌دارند. از این دیگه گواهی بالاتر نیست. چه فضیلتی! کی جرأت میکنه بدی علی بگه؟ در خانواده های اهل سنت محاله که یا علی یا حسین یا حسن یکی از اینها نباشه. تو هر خانواده‌ای بچرخید، با چنین احترامی و دید بلندی و با چنین عظمتی و فضائلی به علی نگاه میکنن. و یک مردی که در تاریخ بشریت کمیابه، از نوادر دنباله سیرتش بیشتر پی میبریم به این شخصیت ها. اگر حیاتی باقی موند و فرصتی متاح بود انشاءالله سعی میکنیم که حداقل به 4 خلیفه مختصرا بپردازیم انشاءالله، که بدونید چه ارتباطی خودشون چه شخصیتی بودن و چه ارتباطی بین این شخصیت ها و چه ارتباطی بین این شخصیت ها و رسول خدا صلی الله علیه و سلم بود.